سلام، خیلی خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه از چنل MVA. امروز ما اومدیم که 20 تا افکت صوتی رایگان در اختیار شما بذاریم و ببینیم که چجوری کار میکنه. خب برای دانلود این 20 تا افکت صوتی این لینکی که این آیدی که این زیر ویدیو قرار میذارم جوین شید و دانلود کنید. اگه میخواین داخل گوگل هست، داخل چنل تلگرامی هست تو میتونید دانلود کنید. چنل تلگرام هم میتونید دانلود کنید. خب اینجا ارتوشن رو باز میکنید و وقتی که شما دانلود کردین این افکت ها رو میرید این قسمت رو باز میکنید و میگید قسمت این هدیه و اینجا میرید میبینید که فقط دقت کنید اگه نمیتونید پیدا کنین این افکت ها رو برید مثلا داخل موسیقیتون ویرایش بدید، مثلا پوش آلبومش رو مثلا اینجوری میتونید راحت‌تر پیدا کنید و قشنگ بخش آلبوم برید و دانلود کنید. حالا الان دیگه من داخل کار قرار دادم. حالا صداش هم بشنویم این 20 افکت رو. خب این مدل از افکت ها و برای مثلا میخواین استفاده کنین از این ور میبرید، بعد میرید این ور، از این ور هم میبرید، بعد دیگه میتونین جابجا کنین و روی متنتون قرار بدید و قشنگ دقت کنید تو کارهای خودمونم از این افکت استفاده میشه. خب این بود آموزش امروز. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما چنل سابسکرایب کنید، ویدیو لایک کنید و اگه سوالی از این پیشنهادی انتقادی داشته باشید حتما برام بنویسید و اینکه برای دوستان بفرستید این ویدیو رو تا اونم استفاده کنم. تا ویدیو بعد خدا نگهدار.